خب سلام بچه‌ها، چطورید؟ امیدوارم حالتون خوب باشه. به اولین ویدیوی چنل دایی مسیح، یعنی چنل من و خودتون خیلی خوش اومدین. امیدوارم تا سالهای سال بتونیم در کنارم ویدیوهای زیادی بسازیم. من نمیدونم چی قراره پیش بیاد. این اولین ویدیو، نمیدونم، شاید ادامه بدم این کارو. امیدوارم کنارم لذت ببریم. حالا یه چیزی که باید در مورد خودم بهتون بگم اینه که من اصلا قنات گیمر شدم. یکی همین گوشی که دارم باش فیلم میگیرم، یه گوشی A23 میان رده کم گرافیک اینا که به درد بازی سنگینم نمیخوره. یکی یه لپتاپ ایسوس که باز اونم به درد بازی‌های سنگین نمیخوره، فقط وایس سیتی و سن اندریاس و با کال آف دیوتی 1 فعلا من اینایی که دیدم بدون لگ اجرا کرده، ولی یه بلک آپس من ریختم پوستم رو کند. و حالا از همه عجیب‌تر یه گوشی به درد نخوره که اندرویدش هم 4 و حالا منم انتظار ندارم روش بازی رو اجرا کنه. من فقط برای این دوربین جلوش استفاده میکنم که وقتایی که این گوشی برای بازی درگیره بتونم فیلم برداری کنم. حالا من دیگه دارم از یه امکانات صفری شروع میکنم، دیگه دارم از صفر شروع میکنم و سعی میکنم که هر روز بتونم ویدیو بسازم و خب تعداد دنبال کننده ها ببرم بالا، رضایت شما رو جلب کنم که حالا بعدا شما بتونید منو حمایت کنید. البته حمایت هیچ اجباری توش نیست، حمایت مالی میتونید قشنگ بشه این ویدیو رو ببینید، لذت ببرید. خب اگه بکنیدم که خب بهتره، به روند پیشرفت من زودتر کمک میکنه، میتونم با امکانات بهتری براتون گیم بگیرم، گیم های خفن‌تر و بهتر و با گرافیک بالاتر 100%. و حالا اینجور دیگه. من حالا میخواستم یه جالب میخواستم بهتون بگم، این که خب اگه به عرصه گیمینگ علاقه داشته باشید حتما حداقل یه عمو امیر رو توی آپارات دیدید. همین کانال آرایپی برادکست. اما همین یه گیمر خفن توی آپاراته که حدود 300k فالوور داره و جمع بازدید ویدیوهاش حدود 107 میلیونه و 5000 تا ویدیو گذاشته. حالا یه کانال یوتیوب هم داره که خیلی اونجا ویدیو نذاشته و 99% فعالیتش تو همین آپاراته. راستیتش همین عمو امیر بود که باعث شد من این کارو شروع کنم. خب من یه بار رفتم داخل کانال یوتیوبش که خب خیلی اونجا فعالیت نمیکنه، مثلا 99% فعالیتش مال آپاراته، نمیصرفه دیگه اونجا. نمیدونم اینترنت زیاد میکشه دیگه، کم اذیت میکنه، ویدیو رو ممکنه حذف کنه روی چیزای حساس یوتیوب. حالا اینجوری. بعد من یکی از ویدیوهاشو باز کردم، دیدم داره به سوال مخاطباش جواب میده. یکیشون یه سوال توی همچین مایه‌ای پرسیده بود که از کجا شروع کردی. گفت که من سال حدود 96 97 بود شروع کردم و من اون موقع اصلا وبکم نداشتم، میکروفون خوبی نداشتم، میکروفون که میکروفون همین هدفونش بود و اونقدر با کیفیت نبود و وقتی میخواستم بازی کنم تصویر خودم توی گیم پلی نبود و کلی هم فعالیت میکردم. برای اولین بار که استریم داخل آپارات اومد، وقتی استریم میگرفتم حدود 15-20 نفر توی استریم بودم. حالا نبینید که مثلا حالا 5000 نفر میان شبا استریماشو نگاه میکنن ساعت 9 تا 12. الان اگه داخل چت یه پیام بدی اینقدر شلوغه، یه 30 تا پیام میاد و هی باید تون اون پیامو بدی که اسپم محسوب میشه و بند میشه. و
من خودم یه بار مثلا حدود 2 ماه پیش 2-3 ماه پیش یه سوالی داشتم که میخواستم بپرسم و داشت انقدر پیام بود که پیام من دیده نمیشد و انقدر پیام دادم، یعنی دیگه اسپم بود دیگه، حالا کار خوبی نیست. و اما امیر اومد پیام من رو بخونه، تا اومد بخونه، یعنی فهمیدم اولش رو که خون فهمیدم پیام منه، تا اومد بخونه یعنی اینترنت من قطع شد. از اون به بعد من مثلا دونیتش هم که میکنم، گیف دونیت هم میره رو صفحه، پیامم میره زیرش، فکر میکنه من هر دارم اسپم میدم، دارم اصرار الکی میکنم که اون مثلا فلان بازی رو برو، نمیدونه که من نفهمیدم چی گفت. اما همین آره دیگه. حالا بگذاریم و میخوام بگم که تلاش زیاد و به موقع و روی زمان بندی باعث بشه که تو انقدر بتونی رشد کنی. ببین الان انقدر شبابش دونیت میدن، اصلا درآمد یوتیوب در برابر این ارزشی نداره. ببین یهو یکی میاد اصلا 200 میلیون میریزه، یکی میاد 10 میلیون میریزه، یکی میاد 10,000 تومان میریزه، یکی میاد 100,000 تومان میریزه، 200 تومان، 50 تومان، 35 تومان، هر چی. انقدر این دونیت ها زیاده. من ویدیوی قدیمش رو ببینید هدف خرید ماشین، هدف خرید خونه، هدف هزینه عمل پای مادرم، حالا این دور چیزا. بالاخره منم از یه جایی باید شروع میکردم، چون که خب علاقه من شده بودم و امیدوارم جوگیر فقط نشده باشم و تا سالهای سال بتونم ادامه بدم. خب این توضیحاتی بود که بعد در مورد خودم میدادم. لطفاً کانالمو سابسکرایب کنین، لایک کنین ویدیو رو، هر ویدیویی میذارم لطفاً زنگوله رو فعال کنین تا پیامش براتون بیاد. دیگه از این حرفا که مرسی که ویدیو رو تا آخر تماشا کردین. دوستتون دارم. خداحافظ.